خاموت‌ها و تنک‌های ارزی واسه ضوابط لرزی که فصل مثلا 9 مبحث 9 هستش، خب شما خم‌هاتون باید 135 باشه رو 190 یا 90 درجه، اینا جواب نمیده. واسه اینکه شما بده طول گیرایش رو داشته باشه و طول گیرایش به اندازه 6 دی بی یا 75 میلیمتر هر کدوم که ماکسیموم هستش اون رو قبول میکنن. خب الان تو اینجا شما خاموتایی که طبق نقشه‌ای که داره شما از روی فونداسیون که مثبت منفی 30 هستش 32 سانت پایین‌تر با شما خاموت ارزی چی بندازی؟ ارزی تو بندازی، تنگای ارزی تو بندازی. تنگای ارزی که میندازی طبق نقشه‌هات هم خاموت داری و هم سنجاقی داری. سنجاقی‌ها میتونه طبق ضوابط 90 و 135 باشه. خب ولی خاموت هاتون نمیتونه 90 و 135 باشه، باید جفتش 135 باشه که اون ضوابط رو رعایت کنه. خاموت واسه چیه؟ واسه پیچشته، پیچش دور ستون تو خاموت های دور بیشتر تحمل میکنن. سنجاقیات چی رو تحمل میکنن؟ برش رو تحمل میکنن. تو وقتی خاموتاتو نمیدارید ساختمونت مخصوصا واسه ستونای گوشه تو پیچش میرن، فونداسیونتو میبره. ببین تو تمام این کاره که داره انجام میدی واسه این نیست که تو مثلا خب میگه خب من حالا هستم به هیچ اتفاق، نه، واسه اون یک زمانیه که زلزله میاد، واسه اون یه لحظه است. خب شما تمام این ساختمون رو تو هم کلا ساختمونا رو دو مبحث طراحی میکنی، یک زلزله ته داری، یه زلزله چی داری؟ بهره برداری داری. مثلا فرضاً اکثر بیمارستان اینجوریه، ساختمان اینجوریه. شما بر اساس زلزله طرحت که بالاتره طراحی میکنی، بر اساس زلزله بهره برداری که کمتره هر سال، هر 5 سال، هر 10 سال، خیلی عامیانه میگم، یه ریز تکون میخوری. اون ریز تکونا یه ذره این ساختمون رو مستهلک میکنه، بعد تو زمانی که مثلا خیلی زیاده چی نابود میکنه. حالا تو اگه وقتی اینا رو درست اجرا نکنی اون یه ذره چی ناکوتش میکنه. اگه اجرا بکنی نمیشه. خب تمام داستان اینه. من خیلی عامیانه و ساده و چی گفتم. ببین توی اندازه مثلا فرضاً خاموت‌های لرزه‌ای و خاموت‌ها رو باید درست انجام بدی. خدا خانمش گفت اینم بازار